انبار شماره 1 شرکت نفت مشهد هستیم با قدمت چیزی حدود 100 ساله. یک نمونه خیلی بکر و ناب از میراث مدرن، میراث صنعتی، میراث فراموش شده با قیمت چیزی حدود 100 سال. مکانی که درش هستیم در سال 1318 با توجه به قراردادی که بین ایران و انگلیس انجام شد اینجا احداث شده با توجه به اینکه کنار خط راه آهن هست برای توزیع نفت کولر و مازوت. این کمپ با همکاری دانشگاه فردوسی مشهد، دانشکده معماری و شهرسازی، سیپا، کمیته بین‌المللی مستندنگاری که در واقع از قدیمی‌ترین کمیته‌های تأسیس شده توسط ایکوموس جهانیه، دوکومومای ایران، نهاد بین‌المللی مستندنگاری میراث مدرن و همچنین مدیریت موزه‌ها و مرکز اسناد صنعت نفت برگزار می‌کنه. لازمه که این شرکت با قدمت بیش از 90 سال تاریخش رو مردم بهتر بدونن، بشناسن. وسایلی چیزایی که برای مردم جذابیت داره مثل تلمبه‌ها هست، فروشندگی‌های ما، پیت‌های نفت، انواع وسایل نفت‌سوز، اینا چیزای مرتبط با کار ما هست که توی موزه ارائه میشه.
عمودی بریم؟ کجا بریم؟ نه بریم. سلام، یاسمین کاظمی هستم. خدا، من سید آرمین مهدی فاطمی هستم. شادی منشادیان هستم، دانشجوی دانشگاه فردوسی. برای پایان نامه کارشناسی ارشدم تصمیم گرفتم که روی انبار شماره 1 نفت مشهد کار کنم. إيلاف عبد الكريم الغزالي من العراق، مدينة بغداد، تحديدا بالمدينة الديوانية، طالب هندسة معمارية في جامعة فردوسی السنة الأخيرة. به نام خدا، در خدمتتون هستیم با یک دیگه از برنامه‌های مستندنگاری که ما توی ایران برگزار کردیم. این برنامه در یکی از سایت‌های نفتی ایران، سایت شماره 1 نفتی شهر مشهد بود. تو این برنامه سعی کردیم که مستندنگاری با سیستم فوتوگرامتری بعد کوتاه رو به بچه‌ها آموزش بدیم. همونطور که می‌دونید این کمپ برای بار اوله که در ایران و در به نوعی میشه گفت با این ترکیب برای بار اولی که در دنیا انجام میشه. خیلی حرکت پیشتازی بود تو عرصه مستندنگاری که دانشجویان معماری بخوان باهاش آشنا بشن. به لحاظ اینکه توی عرصه مرمت و حفاظت از بناها ما می‌دونیم که مستندنگاری شاید گام اول باشه. اومدیم برداشت کردیم، خیلی با روش‌های مدرن بوده، با پهپاد و ما خیلی با نرم افزارهای مدرن آشنا شدیم و اولش که شنیدم که در واقع ما یک کارگاه داریم کمپ داریم، من خیلی خوشحال شدم چون همیشه کمپایی که برگزار می‌کنم فوق‌العاده به ما چیزای جدیدی یاد میدن. تشکر می‌کنم از جناب دکتر پهلوان، آقای مهندس وبرر و سازمان دوکومومو. در واقع هدفی که در ادامه این راه برای خودمون ترسیم کردیم اینه که دامنه این مستندنگاری رو به جاهای دیگه‌ای در واقع گسترش بدیم. در واقع جامعه هدفی داریم از جنس کشورهای همسایه، منطقه افغانستان، عراق، سوریه و این مسئله اپلیکیشنش در ویرانه‌ها، در جایی که حضور انسان سخت، مناطق جنگ زده، مناطق نیمه‌گذاری شده. در واقع این مسئله به این شکل ادامه پیدا خواهد کرد که در واقع ما بتونیم یک کمپی رو شاید داشته باشیم که بتونیم در منطقه فعال باشیم و شرایط بهتری رو برای معماری در واقع خودمون و کشورهای دور و بر رقم بزنیم. یک بار دیگه من تشکر می‌کنم از نهادهایی که حمایت کردن و دانشجویان خودمون و تیمی که در واقع به عنوان دستیار و مدرس مخصوصاً مهندس علی ابراهیم همکاری کردن تشکر کنم و امیدوارم که این شرایط پاندمیک که خب اینقدر همه چیز راکد بود در واقع بتونیم یواش یواش به زندگی عادی برگردیم.